دوستان گرامی، سیر و سیاحت در اروپا ادامه دارد و امروز من خواستم که به پاریس سفر کنم. پیش از همه به من گفتند که به پاریس رفتن شاید من گم نشوم در راه، اما فکر میکنم که توسط طیاره ها، توسط قطاره ها، توسط یعنی پویز و سمالیات الکی به هر دو سفر کردم. امروز من انتخاب از من بود. من گفتم که من با اتوبوس هم یک سفر میکنم، هرچند راهش دور است، اما چون شب حرکت میکند و سحر به پاریس میرسد. من همین سیر رو یعنی همین گویم سمت حرکت رو انتخاب کردم و حالا به پاریس میروم. چگونه؟ آیا ما گم میشوم یا نه؟ ببینید. автовокзали шаҳри Мюнхен дар наздикии вокзали Роҳи Оҳан ҷойгир шудааст ва ҳамагӣ ним истгоҳро ташкил медиҳад. тақрибан 300-400 метр аз он ҷо ҳаст ва қисми зиёди мусофирон аз он ҷо ҳам пиёда ба ин автовокзал меоянд. автовокзал хеле калон ҳам ҳаст ва автобусҳояш ба самтҳои гуногун ва шаҳрҳои гуногун ва давлатҳои дигар сафар мекунанд. ин автобуси париж аст. من با همین اتوبوس سوار میشم. فلیک بوکس و این автомашина ها هر روز در سفر هستند. نرخشون هم اونقدر زیاد نیست. 50 یورو. بازم این برای جای رو هم اشغال کردن، یعنی جای رو درخواست کردن 4 یورو دیگر، یعنی 54 یورو تا به پاریس میبرند. وقتی سفرش 10 ساعت پیش بینی شده است، اما صبح به پاریس خواهد رسید. این اتوبوسی که من با اون حرکت میکنم دو آشانه است، یعنی دو قبطه. امروز دامادم با نبیرم مرا گسیل میکنند. نبی جان سلام. با من پاریس میروی یا نه؟ ماشینا رو میبینی؟ انا با یک سیگار اتوبوس است. نمیدونم در قسمت اولی اون، در خبط اولی اون چقدر مسافرون بودند، اما در آشانه دوم که من اونجا هم نشستم آدمون کم بودند. تنها در جای 2 نفره 1 نفر نشسته بودند و این هم امکان میداد که ما با یک کیفیت بلند با شهر پاریس سفر کنیم. این اتوبوس ها زمانوی هستند. جای نشستشون خیلی ملایم و طور گفتم چون 1 نفر نشسته بودیم برای راه دور رفتن برای ما خیلی هم این حالت مساعدت کرد. یعنی 1 نفر توانست که پایهایش رو دراز کند و خیلی خوش سفر داشته باشد. خوب هم بود، راه هم دور و دراز بود، از یک شهر به شهر دیگر، از یک ایستگاه به ایستگاه دیگر. پسی هم به پاریس می رفتیم و راه ها همچنین پولکی هم بودند. چیزی عجیب از همه اون بود که ما در راه یگان پلیس یا خود بازرسی دولتی اتومبیلی چی طوری میگن ندیدیم و تا فرانسه یگان مانعی نبود که ما اونجا ایستاده باشیم یا کسی حجت های ما رو هم دیده باشد. یعنی نظارت حجت ها چنان برای خوب مانده شده است که از یک کشور اروپایی به کشور دیگرش کسی شما رو آزار هم نمیدهد و علاقه که گفتم بسیار یک کیفیت بزرگ هم دارد که از یک دولت به دولت دیگر میگذاری. خوب شاید میگن که بعضی حالت ها هست که نظارت برده می شود، پاسپورت یا خود شناسنامه میپرسند یا که بیشتر ایدی کارت میگویند، ایدی کارت میپرسند، ولی اینجا با ما چنین حالت رخ نداد. ما نهایت به پاریس هم رسیدیم. پیش از همه ما راه مترو رو پیش گرفتیم. یافتنی اون مکانی که سفر دارید بسیار آسان است. از طرف دیگر چنان هم دولت ها پیش رفتند که اینجا خریطه‌ای که در تلفن هست و راهنما هست اون بیشتر به مسافران کمک میکند. ما هم به جای خود رسیدیم.
خب دوستان گرامی، نهایت من بر نزد همون مناره ایفل هستم که اینجا حالا شما خوب ببینید. همه گمان داشتن که من تا به اینجا نمیرسم و اینجا رو پیدا نمیکنم، اما نه قدر دشوار است با من خریطه هست و این خریطه توانست که من رو تا به اینجا برم. اما باز با وقتی من امروز هم بارون است، نمیدونم از چی شروع کنم. تنها از دیدن همین مناره یا خود این رو هم برج ایفل هم مینامند و این از معروفترین جایهای نمایان این کشور است که بسیار سیاحان به اینجا میآیند و این رو من الکی احساس میکنم و با شما هم نشان خواهم داد که چقدر اینجا سیاحان هستند و نوبسته به این بارونی که حالا اینجا ادامه دارد میآیند تا از نزدیک ببینند که ایفل چی است.